سلام دوستان، امید که جور و صحتمند باشید. امروز باز هم با یک ویدیوی آموزشی دیگر در خدمت شما هستیم. در این ویدیو با برنامه کار میکنیم که میتوانیم از بهترین عکس‌هایمان بهترین عکس‌های جذاب و استایلی بسازیم، مثل اینها. پس این ویدیو را تا آخر تماشا کنید تا روش ساختن قسم عکس‌ها را یاد بگیرین و پس از تماشای ویدیو را لایک کرده و کانال ما را سابسکرایب نمایید. خب بریم سراغ آموزش. اولا شما باید برنامه دریپ را دانلود کنین. یعنی برنامه است. خب بریم این برنامه رو باز میکنیم. خب ما بیشتر با دو قسمت از این برنامه کار میکنیم. یکی یعنی اسپایرل است و دیگه هم یعنی دریپ افکت. خب اول دریپ افکت رو باز میکنیم. از اینجا از گالری یک عکس انتخاب میکنیم. این عکس رو انتخاب میکنم. وقتی عکس انتخاب شد میتونید از اینجا از این افکت ها رو انتخاب کنید. مثلا من این رو انتخاب میکنم، کم خردتر بسازم. درسته. بعضی اپلای میزنین و سیو تو گالری. خب این ذخیره شد. بعد مریم در اسپایرل. من انگلیسیم خوب نه دیگه، بعضش اشتباه میشد بکنیم. خب بازم یک عکس انتخاب میکنیم. این عکس انتخاب میکنم. این رو میگیریم. اینجا تنظیم میکنیم. از اینجا میتونین بلور کن، پس همینش بلور بیا. و از اینجا میتونین تعداد عکس های تانه یا میشه زیاد کنیم. خب ویدیو همینقدر کوتاه بود و خلاص شد. خب در آخر بریم نتف گالری رو باز میکنیم. یه عکس هایمان. خب تشکر از شما که تا آخر ویدیو را تماشا کردین و لطفا از کانال ما حمایت نمایید و بهترین حمایت شما سابسکرایبتان می باشد. تا ویدیوی بعدی خدایا رو نگهدارتان باد.